ایران مثلا این قدرت رو ندارد که هژمون خلیج فارس بشود و این اصلا امکان نداره این کار، اما این هی دست و پاچه میزند که این کار را انجام بدهد و خودش را هم ورشکسته کرده و کمر شیعیان را هم در منطقه شکسته. بازیچه دست چین و روسیه است. ایران استقلالی ندارد. این چون ما با خوبی میبینیم که این سیاست هایی که امروز ایران اون را پیروی میکند، سیاست غرب ستیزی، امریکا ستیزی، سیاست مداخله در کشورهای همسایه، اونم مداخله ای که هیچ حاصلی برای ایران نداره. ملیشیا بساز، بمب منفجر بکن، یک جای تظاهرات روز قدس بکن، بلا بر سر شیعیان نازل بکن و تمام کشورها را مخالف خود بساز. هیچ دستاوردی ندارد. این نفعش را کی میبرد دوستان عزیز؟ رو ایران که نمیبره، جمهوری اسلامی نمیبره، مردم ایران نمیبره، اقتصاد ایران شکوفا نمیشود، صنعت ایران پیشرفته نمیشه. ایران چون بازیچه دست قرار گرفته، این سیاستش تنظیم میشود در جای دیگر.